اما بچه‌ها میرن بیرون یه قلیون بکشن، لباسم هم جلو همونو بردار بنداز لباسشویی. باشه پیمان، فقط اگه میشه یکم پول بده، شب ماماینا میخوام بیان، هیچی تو خونه نداریم، برم یکم خرید کنم. مامان تینا کی گفت دعوتشون کنی؟ مگه همین هفته پیش اینجا نبودن؟ نه فدات شم، یه هفته پیش چیه؟ یه ماه پیش اینجا بودن. هرچی اصلا بیخود کردی دعوت میکنی. تو نمیدونی مگه وضعیت کاسبی‌ها چجوری؟ پول دارم مگه من؟ اینا رو کجا آوردی؟ از کجا آوردم؟ خریدم. میدونم خریدی، با کدوم پول؟ زنگ دادم داداشم، گفتم شب ماماینا میخوام بیان خونه یکم پول بزن برام خرید کنم. تو خیلی غلط کردی از داداشت پول گرفتی. من نمیتونم، ولی خواهر تو میتونه از تو که داداششی تو این وضعیت کاسبی طلا کادو بگیره. چند سال با همه چیز ساختم، خودت هم شاهدی. حتی پارسال تو ندارید همون چند گرم طلایی هم که داشتم آوردم بهت دادم که مثلا بعداً بهترشو برام بخری. کاش منم اندازه مادر تو خواهرت تو زندگیت مهم بودم. خیلی بده که آدم توی خونه خودش غریب باشه و کسی رو نداشته باشه.